بسم الله الرحمن الرحیم. خانم ها آقایون سلام، امیدوارم حال و احوالتون خوب باشه. خیلی خوش آمدید رفقای نازنینم به این جلسه از سلسله کارگاه های مشاوره انگیزشی. من علی فروغی‌نیا هستم و اینجا کلاسینا. خیلی خوش آمدید، امیدوارم که در حدود 75 دقیقه پیش رو بتونیم با همدیگه گفتمانی رو ترتیب بدیم که ارمغانی جز آرامش و عقلانیت برای شما نداشته باشه و به امید خدا این جلسه مبدعی بشه در تقویم زندگیتون و بتونه یک شروعی باشه و پایانی بر هر چیزی که تا بر شما گذشته. خیلی خوش اومدید رفقای نازنینم، امیدوارم که تمام تردیدهایی که دارید در مواردی که امروز میخوام راجع بهشون با تون هم کلام بشم مرتفع بشه و بتونید از اینجا به بعد هر وقتی که در واقع صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید بتونید که از اینجا به بعد با آرامش و عقلانیت ادامه مسیرتون رو بدید. امان از قیل و قال این روزها، همان از ارزم به حضور شما که تغییرات این روزها، شاید هیچ سالی به اندازه امسال اینقدر با استراتژی عمل کردن و با برنامه راهبردی درس خوندن اهمیت نداشته. هر سال مسیر به این صورت بود که داوطلب نقطه صفر تا نقطه صد رو در یک مسیر خطی طی می‌کرد، مسیری که شاید 20 سال، 30 سال، 40 سال گذشته به همین صورت بوده. لذا هر وقتی که در این مسیر به چالشی برمی‌خورد از کسایی که در سالهای قبل کنکور داده بودن کمک می‌گرفت و اون چالش رو مرتفع می‌کرد و ادامه مسیر می‌داد، چون هنوز تغییری به وجود نیومده بود. اساساً تغییر وقتی به وجود میاد آداب موفقیت هم عوض میشه. وقتی یک مسیری نو میشه دیگه کسانی که تجربه مسیرهای قبل رو داشتن خیلی نمیتونن کمک بکنن. کسایی میتونن کمک بکنن که با استراتژی به آینده فکر بکنن و بتونن با تجربه‌ای که دارن آینده رو پیش بینی کنن. دیگه اینطوری نیست که کنکور عین سالهای قبل برگزار بشه. مدل برگزاری کنکور عوض شده. وقتی مدلی عوض میشه باید پیش بینی کرد که متناسب با شرایط جدید چه کنیم، چگونه بخوانیم، چگونه تست بزنیم، با کدوم برنامه راهبردی پیش بریم که در شرایط جدید ما سردمداران موفقیت باشیم. امروز میخوام راجع به این باهاتون صحبت کنم. میخوام راجع به این باهاتون صحبت بکنم که کنکور نو راهی نو میطلبه و راه نو همراه مجرب. امروز میخوام راجع به این باهاتون هم کلام بشم که چه بکنیم در قیل و قال این روزها، و محور بحث من در ارتباط با دوبار برگزار شدن کنکور در سال هست. خب این برای اولین باره که اتفاق میفته. مخاطب من یک بار در دی ماه در اواخر دی باید دست به قلم بشه و خودش رو در چهار راه تست ها آزمایش بکنه و یک بار هم در میانه تیر ماه به رسم سالهای گذشته. و این دوبار برگزار شدن کنکور هم میتونه تهدید باشه و هم میتونه فرصت باشه. اونایی که بدونن باید چه کنن قطعا میتونن از این فرصت استفاده بکنن برای نتیجه گرفتن بهتر
اما خدایی نکرده اونهایی که ندونن چه بکنن، اونهایی که صرفا از روی هیجان تصمیم بگیرن، اونهایی که هم کلام بشن با رفقایی که از خودشون هیجانی ترن، حاصلی که به وجود میاد یک شکست بزرگ برای اون دسته از داوطلب است. پس من فکر میکنم این بس خیلی اهمیت داره و میدونم که شما هم با من هم عقیده هستید، چون که پیام هاتون رو که میخونم چه در واتساپ چه در دایرکت ها میبینم که بزرگترین ابهامتون اینه که تصمیمی که گرفتید آیا درست هست یا نه. و این خیلی برای من اهمیت داره که بتونم امروز یک بار برای همیشه این تردید رو برای شما از بین ببرم. امروز یک بار برای همیشه با همدیگه گپ بزنیم که آقا بالاخره برای شما دی ماه یا تیر ماه. پس خیلی خوب به حرفان گوش بدید. تقاضایی که ازتون دارم اینه که یک بار برای همیشه هر آنچه که در ذهن دارید ازش خالی بشید، حتی شده برای یه دقایق محدودی، هر چیزی که در ذهن دارید ازش خالی بشید، هر چیزی، و با یک لوح پاک، با یک ذهن خالی به حرفای من گوش بدید. چون حس میکنم از اونجایی که با استدلال براتون صحبت میکنم و از اونجایی که شما جوانان باهوشی هستید، اگر استدلال رو بپذیرید دیگه یافته های قبلی خودتون رو دور میریزید. اگر هم که با هم دیگه هم عقیده هستیم، خب قطعا با اراده بیشتری مصممتر این مسیر رو پیش میگیرید. لذا خواهشی که ازتون دارم اینه که هر آنچه که در باب دوبار کنکور برگزار شدن در سال در ذهن دارید فراموش کنید، با خیال راحت به حرفای من گوش بدید. اگر پدر یا مادر در کنارتون هستن لطفا صداشون بکنید که اونها هم بیان و این در واقع هم کلامی رو در شرکت بکنن، چون میدونم که این بزرگواران هم در تصمیمی که شما میخواین بگیرید خیلی تاثیرگذار هستن. لذا ترجیح من اینه که این قسمت از کارگاه رو خانوادگی تماشا بکنید. یک دقیقه بهتون زمان میدم، از سمت من دعوت کنید از پدر و مادر بزرگوارتون که به امید خدا بیان و با همدیگه ادامه کلاس رو پیش بگیریم. بسیار عالی. خیر مقدم میگم به همه رفقایی که به ویژه پدر و مادرای نازنین که تازه به جمع ما اضافه شدن. میخوایم با همدیگه گپ بزنیم در باب کنکور دی و کنکور تیر. ببینید رفقا، زودتر وارد شدن، یعنی اینطوری بگم بهتره، زودتر تکلیف مشخص شدن جذابه. بله، البته میدونید که چه کنکور دی رو شرکت بکنید و چه کنکور تیر رو شرکت کنید، شما ورودی مهر 1402 خواهید بود. یعنی از نظر ورود به دانشگاه فرقی وجود نداره، اما زودتر تکلیف مشخص شدن خیلی جذابه.
به ویژه این که پس ذهن مبارکتون این رو دارید که خب اگر 1% دیدم دیماه نشد، رفتم شرکت کردم و نشد، حالا فرصت تیرماه رو هم دارم و برای تیر هم شرکت میکنم. یعنی این استدلال هم وقتی بهش اضافه میشه، ذهن ما ناخودآگاه میره سمت این که دی رو شرکت کنیم. از گوشه کنار هم میشنویم که آقا تعداد شرکت کنندهای دی کمتر خواهد بود، لذا قبولی در اون راحت تر خواهد بود. این میشه یک مثلثی که من اسمشو گذاشتم مثلث خطر، که رفقای من رو داره سوق میده به سمت این که آقا دی ماه شرکت بکنیم. اسمشو من گذاشتم مثلث خطر. اینکه زودتر تعیین تکلیف بشیم، اینکه اگر نشد تیر ماه رو داشته باشیم. ببینید خیلی استدلال های عجیب و غریبیه. اینا استدلال هاییه که آدم رو ترغیب میکنه به اینکه دی بهتره. و ضلع سوم هم اینه که قبولی توش راحت تر. من نمیخوام بگم تیر خوبه، نمیخوام بگم دی خوبه، میخوام بگم هر داوطلب باید بدونه کنکور هدفش کدومه و برای اون تلاش کنه. من امروز میخوام به شما یاد بدم که برای دو هدف همزمان جنگیدن چیزی جز از دست دادن هر دو هدف رو نداره. من میخوام الان به شما یاد بدم که آقا نکنه که از اینجا رونده از اونجا مونده بشیم. من میخوام به شما بگم نمیشه که یک کسی هر دو هدف رو همزمان پیگیری کنه. نمیشه. نمیشه که یک داوطلبی بگه من برای دی شرکت میکنم، نشد برای تیر شرکت میکنم. نمیشه، چون پروسه دی یک پروسه 5 ماه هست، پروسه تیر یک پروسه 11 ماه هست. برای تیر تلاش کردن هدف در واقع یعنی تلاش ما تقسیم میشه در 11 ماه. سهم هر ماه میشه 1/11 تارگت، ولی برای کنکور دی شرکت کردن 5 ماهه، هر ماهش میشه 1/5 تارگت. پس شما کاری که برای دی میکنید در هر ماه متفاوته با کاری که برای تیر میکنید در هر ماه. پس شما نمیتونید 5 ماه اول رو برای دی بخونید، بعد 6 ماه برای تیر بخونید. این میشه از اینجا رونده از اونجا مونده شدن. امروز و در همین ثانیه شما باید تصمیم بگیرید که بالاخره میخواین برای کنکور دی ماه شرکت کنید یا برای کنکور تیر ماه شرکت کنید. اما خط قرمز اول نگید هر دو تا رو میخوام، نگید این شد این نشد اون، چون براتون توضیح دادم هر دو همزمان با هم نمیشه. حالا بیایم گروه بندی کنیم داوطلب هامون رو و ببینیم برای هر گروه کدوم کنکور بهینه تر هستش. بیایم ببینیم برای هر کنکور کدوم طیف از داوطلب ها به قول معروف میتونن عمل کرده بهتری داشته باشن. شروع کنیم. 1. رفقای 12 من که امسال برای سال اول میخوان کنکور بدن. خود این رفقا رو به دو دسته تقسیم کنیم. کسانی که دانش آموزهایی هستند قوی به زعم دیگران و کسانی که دانش آموزهایی هستند ضعیف به زعم دیگران. میگم به زعم دیگران چون بدونید که آقا اصلا قوت و ضعفی وجود نداره. همه یک روز استارتی دارن. دانش آموزی که امروز به تعبیر دیگران ضعیفه میتونه توی پروسه 2 ماهه از خودش یک دانش آموز قوی بسازه. و دانش آموزی که امروز به زعم دیگران قویه با 2 ماه تلاش نکردن میتونه از خودش یک دانش آموز ضعیف بسازه. پس قوت و ضعف چیز دائمی نیست که ما لیبل بچسبونیم روی یکی بگیم آقا این دانش آموز قویه یا این دانش آموز ضعیفه. بسته به تلاشش در آینده تعیین میشه که این دانش آموز چقدر قوت داره و چقدر ضعف داره. و هر دانش آموزی ترکیبی از ضعف و قوته. پس اولا یه پرانتز باز کنیم، حق نداریم به کسی لیبل ضعیف یا لیبل قوی بچسبونیم. حق نداریم اعتماد به نفس کاذب به یکی بدیم، چه از نوع زیادش چه از نوع کمش. ما باید به هر داوطلب بسته به موقعیت امروزش احترام بذاریم، به شرایطش احترام بذاریم، بدونیم حتما گذشته‌ای داشته که امروز این وضعیت رو داره و بهش کمک کنیم که وضعیتش رو روز به روز بهتر بکنه تا یک روزی مستعد رتبه آوردن در کنکور باشه.
پرانتز بسته. پس مواظب قضاوت هامون در ارتباط با آدم ها به ویژه کنکوری ها که یک مقدار حساس تر میشن در این مسیر باشیم. برگردیم سراغ بحث اصلی خود. داشتم بهتون میگفتم دانش آموزای دوازدهمی که به زعم دیگران امروز ضعیف هستن، خب قطع یقین یک پروسه 12 ماهه 11 ماهه نیاز دارن تا به اون چیزی که باید برسن. پس راجع به این دانش آموزا که اصلا تردیدی نداریم، تمام. دانش آموزانی که تا به امروز عمل کرده مثبتی نداشتن، تحت هیچ شرایطی به دیماه فکر نکنن. هیجانی رفتار نکنید، نگید این روزی 15 ساعت میخونیم همین دیقالو میکنیم. اینا هیجانه، اینا شوره، شوریه که از شعور خالیه. اگر یکی میتونست 5 ماه روزی 16 ساعت درس بخونه بدون اینکه خسته بشه، بدون اینکه جا بزنه، بدون اینکه در کیفیت مطالعاتیش، در مدل تمرکزش تأثیری داشته باشه، اصلا کنکور رقابتش مدل دیگه ای بود. هیجانی تصمیم نگیرید. شما همون آدمی هستید که تا به امروز بودید. نیاز به تفریح دارید، نیاز به مطالعه دارید، نیاز به ورزش دارید، نیاز به موسیقی دارید، نیاز به دیدن سریال دارید، نیاز به دیدن فیلم دارید. و هیچ انسانی نمیتونه 5 ماه خودش رو در چیزی شبیه میدان جنگ قرار بده، در مقابل تیر دشمن قرار بده و بگه که آقا من هیچیم نمیشه. هیچ انسانی نمیتونه این کار رو بکنه. شما همونی هستید که تا به امروز بودید، با اراده بیشتر، با مصممتر، هدف قویتر. اما هیچ هدفی نمیتونه شما رو 5 ماه از همه روزمرگی هاتون باز داره. هیچ هدفی نمیتونه. پس به امروزتون نگاه نکنید که یک شوری دارید، به 2 ماه دیگه تون نگاه کنید که آیا مثل امروز همین انگیزه رو دارید. به فرض که همین انگیزه رو دارید، آیا مثل امروز همین به قول معروف هیجان رو دارید؟ من گمان نمی کنم. پس تصمیم باید منطقی باشه. دانش آموز 12 ما که تا به امروز تلاشی نکرده، هدفی جز تیر ماه نخواهد داشت. 2، دانش آموز 12 که به زعم دیگران قوی هستش. یعنی چی؟ یعنی سال قبل و سال قبلش تلاش خوبی کرده. یعنی چی؟ یعنی 10 و 11 رو بسته. بله. سوال، چی پیش روشه؟ 1، سال 12 کلن. بله. 2، دوره سال 10 و 11، تثبیت سال 10 و 11، بمبارون تستی سال 10 و 11. بله. آیا 5 ماه کافیه برای اینکه آدم بتونه 1 سال تحصیلی رو مسلط بشه و 2 سال تحصیلی دیگر رو هم که قبلا مسلط بوده دوره کنه؟ آیا این ممکنه؟ قطعا ممکن نیست. دوباره همون حرفا، به شور و هیجان الانتون نگاه نکنید. مسیر طولانی و مستمره. آدم کاری رو که دوست داره، خیلی بهش علاقه داره، هم 2 ماه پای سرم انجام بده خسته میشه. به ویژه حالا چه برسه دیگه به درس خوندن، که یه مقداری ممکنه ما رو بیشتر از کارهایی دیگه خسته کنه، چون مدام ذهنمون رو درگیر میکنه. پس نتیجه گیری، دانش آموز سال 12 من تحت هیچ شرایطی به کنکور دیماه نباید فکر کنه. تردید 1، آقا خب دی شرکت کنیم، اگر نشد تیر. عزیزم، عریف هر ماه تحصیلی برای دی با تیر متفاوته. شما برای دی تو ماه اول یه کارهایی باید انجام بدید، برای تیر تو ماه اول یه کارهای دیگه باید انجام بدید. اینجا مسیر 1/5، اونجا مسیر 1/11، اینا با هم فرق دارن. اصلا اینا با هم دیگه قابل جمع نیستن. پس دانش آموز سال 12 من تحت هیچ شرایطی به دی فکر نمی کنه. تردید 2، یعنی بهتره بگم سوال 2، شرکت کنیم همینطوری دستگرمی؟ یعنی همینطوری فقط بریم که مثلا ترسمون، دلهورمون این فقط به قول معروف از بین بره، یه خورده فضای کنکور رو ببینیم؟ آره، این عیبی نداره، این میشه کنکور آزمایشی، عیبی نداره. چه عیبی داره؟ من هدفم اینه که بهتون بگم آقا تارگت باید چی باشه، دی باشه یا تیر باشه. حالا اینکه میخوایی همینو فقط بری آزمایشی شرکت کنی، برو
ولی نباید تا شب قبلش تو زندگیت هیچ فرقی رو به وجود بیاره، حتی شب قبلش هم نباید فرقی به وجود بیاره. یعنی اگر کنکوری قراره در دی برگزار بشه، شب قبلش هم باید اگه کلاس تا 12 شب داری تا 12 شب سر کلاس باشی. هیچ تغییری نباید در شما به وجود بیاره، هیچ تغییری. پس تکلیف دانش آموزای سال 12 همی که معلومه، اصلا بحثی نداریم، اصلا بحثی نداریم با هم دیگه. بریم سراغ پشت رویایی ها. یه پرانتز باز کنم. خوش به غیرتتون، خوش به اراده و تصمیمتون، خوش به مردانگی و زنانگیتون که وایسادید پای هدفتون، که وایسادید پشت رویاتون. خوش به غیرتتون که بعد از یک سال، دو سال، سه سال، چهار سال، هر چند سال نتیجه نگرفتن، بهتره بگم نتیجه دلخواه رو نگرفتن، حالا اومدید که یک بار دیگه شانستون رو امتحان بکنید. به به از این اقتدار. اینا رو میگم که خودت رو بیشتر بشناسی، اینها رو میگم که متوجه بشی که اگر دیگران با زخم زبانهاشون تو رو پریشون کردن، بدونی که تو کار بزرگی انجام دادی که حاضر شدی پشت رؤیات بایستی. لذا از دیگران ناراحت نشو. در بهترین حالت ممکن دیگران هنوز به پختگی تو نرسیدن، چون اگر کسی به پختگی کامل رسیده باشه، کسی رو که پشت رؤیاهاش ایستاده سرزنش نمی کنه. پس خوش به غیرت تو و بد به حال کسانی که تو رو درک نکردن. میگم در بهترین حالت ممکن کسانی که این مدلی هستن متوجه نشدن که تو چقدر با صلابتی که حاضر شدی یک سال دیگه برای اون چیزی که حق خودت میدونی بجنگی. بچه ها، دیر رسیدن از یه جهت خب یک خسارتی رو با آدم تحمیل میکنه، چون آدم یک سال، دو سال از بقیه همسناش عقب افتاده. اما از یک طرف یک کاراکتر ویژه‌ای رو به آدم میده، چون علی ظاهر اون رؤیاه، اون هدفه برای تو خیلی ارزشمند بوده که حاضر شدی اون عقب افتادنه رو تحمل کنی. این یه تیکه حلقه گم شده بچهای پشت رؤیایی که بهش دقت نمی‌کنن، که همین که یک سال، دو سال حاضر شدن این عقب افتادگی رو تحمل کنن، یعنی چقدر اون رؤیا براشون ارزشمندتره نسبت به بقیه همسن و سالهاشون. این باعث میشه در آینده شانس موفقیت بالایی داشته باشن. من همیشه وقتی کسی میاد بچهای پشت رؤیایی من رو سرزنش میکنه، بهش میگم عزیزم، این انقدر مرد بوده، انقدر زن بوده که حاضر شده حرفا رو به جون بخره. از کسی که حاضر میشه حرفا رو به جون بخره بترس. این کلام همیشگی من با سرزنشگرانه. میگم از کسی که حاضر شده حرف رو به جون بخره بترسید، چون این خیلی نشون میده تو آیندهش به قول معروف دیگه چیزی برای دست دادن نداره. از این باید بترسید، از این باید بترسی. این کسیه که دقیقاً آیندهشو اونجور که باید میسازه، حتی دیر ولی میسازه. این کسیه که دقیقاً بعداً در به دست آوردن شغل، به دست آوردن بازار، در موفقیت در بیزینس خودش خیلی خیلی به قول معروف سرآمد خواهد شد، چون این طعم شکست رو چشیده، از شکست دیگه نمیترسه. این حلقه گم شده بچهای پشت رؤیایی، یادتون باشه. پرانتز بسته. رفقای پشت رؤیایی رو ما به چند دسته تقسیم می‌کنیم در تحلیل اینکه بگیم کدوم کنکور براتون مؤثرتر هستش. یک، رفقای پشت رؤیایی که پارسال کنکور دادن، یعنی امسال سال دومشون هست، یعنی در دو هفته گذشته، سه هفته گذشته جوابها براشون اومده، دیدن، فهمیدن اونی که میخوان نبوده، لذا وایستادن برای سال بعد.
این بچه ها، یعنی بچه هایی که سال قبل بودن، اجازه بدید به دو گروه تقسیمشون کنیم. یک، کسایی که رتبه 1 تا 3000 داشتن. 2، کسایی که رتبه 3000 به بالا داشتن. پس پشت رؤیایی هایی که امسال کنکور دومشون هست به دو دسته تقسیمشون کردم. دسته اول کسانی بودن که رتبه 1 تا 3000 داشتن و دسته دوم کسانی بودن که رتبه 3 به بالا داشتن. توصیه من این هستش که اونایی که رتبه 3000 به بالا دارن از الان بجنگن برای کنکور تیر ماه. اما اونهایی که رتبه 1 تا 3000 دارن، مثلا دانشگاهی که میخواستن قبول بشن، رشته‌ای که میخواستن قبول بشن تا 2000 قبول میکرده، این بچه ها مثلا 50% کم آوردن. مثلا اون رشته‌ای که دوست داشتن تا 700 بوده، این بچه ها مثلا یه کوچولو کم آوردن. رتبه زیر 3000، اونها به نظر من تارگت اصلیشون رو قرار بدن برای دیما، چون رتبه نشون میده اون استاندارد های حد اقلی رو دارن. تا وقتی میان پیش من مشاور و وقتی که اون بمبارون تستی رو روشون انجام میدم، اون نقاط ضعف و قوتشون رو به دست میارم، اون وقت بتونم خوشبین باشم اینکه در 5 ماه بشه یک بنای باشکوهی رو برای اونها ساخت. اما کسانی که رتبه بالای 3000 دارن، به نظر ما اون استاندارد ها رو ندارن برای اینکه در تارگت های 1/5 ماهانه شرکت بکنن. اونها از الان تلاش کنن برای تیر ماه، اصلا فکر کنن دی ماهی نیست، تلاش کنن برای تیر ماه. دوباره همونی که گفتم، الانت رو نبین عزیز دلم، الان رو نبین که این شور و هیجان رو داری، الان رو نبین. 5 ماهه، اصلا 5 ماه تو تونستی روزی 16 ساعت درس بخونی. مثال، تونستی روزی 16 ساعت درس بخونی، الحمدلله. اون پایه علمی لازم در حتی 5 ماه 16 ساعته آیا برات وجود داره که بخوای روش کار بکنی؟ سوال مهمیه، خیلی سوال مهمیه. من در این ایام وقتی دارم با بچه ها صحبت میکنم، میبینم که خیلی هاشون به قول معروف مثلا گپ میزنن که آقا ما رتبمون شده مثلا 100000، ولی سر جلسه حالمون بد بود، آزمون هایی که تو خونه میگرفتیم من خودمون رو خیلی خوب میدادیم، برای همین میخواییم برای دی شرکت کنیم. عزیزای من، این حرفا رو فراموش کنید. رفقای من، خودتون رو گول نزنید. میدونی داستان چیه؟ از منظر روانشناسی میگن آدم ها ناخودآگاهشون همش دعوتشون میکنه به تنبلی. اینو میدونستید؟ این خیلی جالبه ها، ضمیر ناخودآگاه ما رو همش دعوت میکنه به تنبلی بیشتر، چون دوست داره کمتر تحت فشار قرار بگیریم. مثلا صبح ما رو دعوت میکنه به بیشتر خوابیدن، مثلا وقتی خسته میشیم ما رو دعوت میکنه به استراحت کردن، میریم برای استراحت ما رو دعوت میکنه به اینکه بیشتر استراحت کنیم. دیدی میری 20 دقیقه استراحت کنی، 50 دقیقه بعد برمیگردی سر کتابات؟ این مقصرش تو نیستی، مقصرش ضمیر ناخودآگاهت. ضمیر ناخودآگاه آدم بیشتر از هر کسی دیگه ای آدم رو دوست داره، برای این همین همیشه ما رو دعوت میکنه به تنبلی کردن. الان ضمیر ناخودآگاه شما رو دعوت میکنه به دی ماه. همه تونم اینطوری. چرا؟ چون پیش خودش میگه آقا 5 ماه 12 ماه، 5 ماه تلاش کنه بهتر از اینه که 12 ماه تلاش کنه. چرا؟ چون شما رو سوق میده به کمتر زحمت کشیدن. امان از دست این ضمیر ناخودآگاه که یه وقتایی باعث میشه ما هیچ وقت به هدفامون نرسیم. اگر الان گمان میکنید که با رتبه 50000 5 ماه برات کافیه که به رتبه زیر 1000 برسی، من فکر میکنم این توطئه ضمیر ناخودآگاهته که شما رو داره فریب میده، چون کارش اینه، چون دوستتون داره، دلش نمیخواد خیلی سختی بکشید. منم دوستتون دارم، ولی از یک جنس دیگه. اتفاقا دوست دارم سختی بکشید. چرا؟ چون از منظر من شما الماس های نخراشیده ای هستید که باید سختی سنگ رو به جون بخرید که به اون درخشندگی و تلالوی که من دوست دارم برسید. منم دوستتون دارم، ولی دوست دارم الان سختی بکشید. تو
چون دیدم کسانی رو که سختی کشیدن و در آینده چه آرامشی نصیبشون شده. دیدم کسانی رو که یک روزهایی انقدر تلاش کردن که رو کتابا خوابشون برده، ولی وقتی رفتن دانشگاه، سردر دانشگاه تهرانو که رفتن تو، چه عیاری پیدا کردن. دیدم کسایی رو که امروز و این روزها رو جنگیدن، از جان مایه گذاشتن، حتی جان قرض گرفتن، اما در آینده نشستن و با لذت از گذشتشون برای دیگران تعریف کردن. نمیدونم کارگاه قبل یادتون هست، فاطمه داستان ما از رتبه 60,000 رسید به 930 با سختی کشیدن زیاد. سختی به آدمها عیار میده، به آدمها کاراکتر میده. سختی شما رو در نگاه، سختی کشیدن شما رو در نگاه دیگرون با اراده جلوه میده. برگردیم سراغ بحث. پس رفقای پشت رؤیایی که سال قبل اولین کنکورشون بوده، اگر رتبه 1 تا 3,000 دارن، بسم الله، برای دیماه اتفاقا هم عالی. اما اگر رتبه بالای 3,000 رو دارن، برن برای تیرماه و اصلا تحت هیچ شرایطی به دی توجهی نکنن، تحت هیچ شرایطی. اما بچه های پشت رؤیایی که بیش از 1 سال پشت رؤیاشون ایستادن، کنکور 1400 بودن، کنکور 99 بودن، کنکور 98 بودن، ولی به صورت مستمر، دقت کن، به صورت مستمر، نه اینکه مثلا 10 سال پیش کنکور دادن الان اومدن میخوان دوباره کنکور بدن، نه، 1 سال، 2 سال، 3 سال، 4 سال، 5 سال به صورت مستمر کنکور دادن. مثلا از سال 97 هر سال کنکور دادن. این بچه ها اون چیزی که مبنای استدلال من براشون هست اینه که ببینن چقدر جون دارن. فهمیدی؟ استدلالم رو به یک باره عوض کردم. ببینن چقدر جون دارن، ببینن آیا این جان رو در بدن دارن که 1 سال دیگه تلاش بکنن یا نه. اصلا چون 2 ساله نزدیک به 1,000 روز دارن برای یه هدفی می جنگن. ممکنه اگر 5 ماه بشه 7 ماه دیگه اصلا ادامه ندن. پس در ارتباط با این رفقای من، اولویت جان در بدن داشتن. اگر میبینن دیگه جون در بدن ندارن، اگر میبینن نفسهای ارادهشون به شماره افتاده، برای دی بجنگن. هرچه باد آباد. تمام تلاشمون رو میکنیم برای اون رفقا تا جای ممکن دونه به دونه رتبهشون رو بهتر کنیم. دونه به دونه رتبهشون رو بهتر کنیم. خیابون به خیابون دانشگاهشون رو بهتر کنیم. صندلی به صندلی رشتهشون رو بهتر کنیم. اما اگر جان در بدن دارن، مثل بچه های پارسال عمل کنن. یعنی اگر آخرین رتبهشون رتبه زیر 3,000 بوده، برای دی، بالای 3,000 بوده، برای تیر باشه. خیلی بحثا دقیقه ها، خیلی گروه بندی ها دقیقه. دلم میخواد دقیق بدونی تو کدوم گروه بودی. این خیلی برای من اهمیت داره. دقیق دلم میخواد بدونید که در کدوم گروه بودید. بهتون یه تایم تنفسی میدم که قشنگ فکر کنید، تا همینجا یه تایمی میدم که قشنگ فکر کنید، تا اینجا ببینید کدوم گروه بودید. من یه بار بگم، رفقای سال 12 گفتیم که فقط به تیر فکر کنن. رفقایی که پارسال کنکور دادن و 1402 دومین کنکورشونه، اگر رتبه زیر 3,000 دارن، برای دی، بالای 3,000 دارن، برای تیر. رفقایی که چند سال پشت سر هم دارن کنکور میدن و بیش از دومین بارشونه که دارن کنکور میدن، ولی پشت سر هم، اگر جان در بدن ندارن، برای دی، ولی اگر جان در بدن دارن، خسته نیستن، رتبه زیر 3,000 برای دی، رتبه بالای 3,000 برای تیر. با نمونه یک گروه دیگه، رفقای پشت رویایی
که سالها پیش کنکور دادن برگشتن که دفاع کنن از شایستگی هاشون. مثلا رفتن یه لیسانسی گرفتن برگشتن و حالا میخوان یه بار دیگه اونی که دوست دارن رو بخونن. مثلا رفتن چه میدونم یه رشته یه خوندن، بعد فهمیدن آقا تا این ردای سفید پزشکی رو بر تن نکنن آروم نمیگیرن، حتی الان که فوق لیسانس دارن. مثلا رفتن و جامعه یک حقوقدان رو بر تن کردن، ولی دیدن نه، تا زمانی که معلم نشن آروم نمیگیرن. هر چیزی، رفتن حالا برگشتن، این میشه آخرین گروهی که میخوام راجع بهشون گپ بزنم. اونایی که رفتن و حالا برگشتن، شاید باورتون نشه دقیقاً این گروه هم باید برای تیر ماه به جنگ عین دوازدهمی ها، یعنی کسانی که رفتن و برگشتن، این رفقا انگار دوازدهمی ان، چون از کتاب ها فاصله گرفتن. فاصله گرفتن از کتاب ها تقریبا شانس این که در پنج ماه آدم بتونه روی همه مبانی مسلط بشه رو از آدم میگیره. خیلی طبیعیه، این شانس رو از آدم میگیره. لذا اونها هم هدفشون فقط باید برای تیر ماه باشه. پس خلاصه ای کلام، ما رفقای خودمون رو در هر جای ایران نازنین که تشریف دارن به چند گروه تقسیم کردیم. دستبندی راحت ترش این شد که بچه های دوازدهمی و بچه های پشت رویایی که رفتن و برگشتن فقط باید به کنکور تیر ماه دقت بکنن. بچه های پشت رویایی که پارسال کنکور دادن رتبه زیر 3000 برای دی، کنکور بالا یعنی رتبه بالای 3000 برای تیر، بچه های پشت رویایی که بیش از یک بار به صورت مستمر دارن کنکور میدن، اگر جان در بدن ندارن برای دی، ولی اگر جان در بدن دارن مثل بچه های پارسال، رتبه زیر 3000 برای دی، رتبه بالای 3000 برای تیر. این میشه تقسیم بندی درست که امیدوارم بتونه چراغ راهتون باشه برای یک انتخاب درست. فقط یه گله‌ای دارم از بعضی از پدرها و مادرهای نازنین رو پشت رویایی، یه گله‌ای دارم. دوست دارم در انتهای این قسمت از کارگاهم از این گله صحبت کنم. پدر و مادرای نازنین من که فرزند پشت رویایی دارن، رومی رومی یا زنگی زنگی، یا باید شرایط رو برای قبولی رفقای من در کنکور مهیا کنید، یا باید سد راه موفقیتشون بشید ولا غیر. این دوتا با هم قابل جمع نیستن. شما نمیتونید بگید من یه بار دیگه به تو فرصت میدم ولی به شرطی که دی رو شرکت کنی. اینو نمیتونید بگید، چون یه کارشناس باید نظر بده که دی یا تیر به دردش میخوره. شما میتونید بگید آقا من یک بار دیگه بهت فرصت میدم، حالا اینکه این فرصت دی یا تیره، برو با مشاورت مشورت کن. میگم چه جوری، ولی برو با مشاورت مشورت کن. شما نمیتونید بگید که آقا به شرطی که دی ماه. این شرط از کجا اومد؟ آقا این شرط از کجا اومد؟ آیا در پس این کلام عقلانیتی نهفته است؟ من متوجهش نمیشم. یا فرصت داریم میدیم یا فرصت نمیدیم. اگر فرصت میدیم کامل بدیم. کامل میتونه دی باشه میتونه تیر باشه، ولی کارشناس باید نظر بده که دی یا تیر. ما نمیتونیم بگیم آقا فقط دی، ولی بدونیم که این دانش آموزمون برای دی نمیرسه. خدا که خداه، بعد از هزار بار کماکان فرصت بازگشت رو به بندش میده، چون خدایه میده، چون مهربونه میده. شما پدر مادر نازنین من هم رنگ و بوی الهی دارید، چون پدر و مادرید. چجور فرصت بازگشت رو به رفیق پشت رویای من نخواهید داد؟ چرا؟ برای چی این کارو دارید انجام میدید؟ من گله‌مندم.
من وامدار قصه های نسلی ام که به من پیام میدن و میگن آقا ما تا به امروز میدونیم کم کاری کردیم، الان میخوایم جبران بکنیم، فرصت برای جبران بهمون نمیدن. من نماینده همون نسلم که الان دارم با شما هم کلام میشم. من نماینده همون نسلم که به من تماس میگیره و گریه میکنه و با بغض از حسرت آیندهی صحبت میکنه که دیگه فرصت برای ساختنش رو نداره. من نماینده همون نسلم. پدر من، مادر من، بزرگوار من، جایگاه شما بر چشمان منه، اما نقد جدی به رفتارتون دارم. اگر میخواییم به دانش آموزتون فرصت دوباره تلاش کردن رو بدید، کامل بدید، حد نذارید یا دی یا هیچی. 5 ماه فرصت ندید که بعد بگید نشد، که بعد سرزنش کنید که چرا نشد. این نسل همینطور گرفتار کرونا شد و وضعیت علمیش همینطور تحت شعاع قرار گرفت. در اوج ناامیدی نور امید باشیم. حد نذاریم. اجازه بدیم اگر در مسیر درس دلش میخواد بارها شکست بخوره، شکست بخوره. چون بازم شکست خوردن در مسیر درس خیلی بهتر از پیروزی در خیلی مسیرهای دیگه است. مگه ما کم داشتیم دانش آموزی که بعد از چند سال بالاخره اونی که میخواسته شده؟ مگه علی اکبر رو نداشتیم که با رتبه 21,000 اومد رو 2,000 نشست؟ مگه فاطمه رو نداشتیم که با 60,000 اومد رو 930 نشست؟ مگه علی رو نداشتیم که با رتبه 50,000 اومد رو 2,000 نشست؟ مگه نمیگن ان الله یحب التوابین؟ خدا بسیار اهل بازگشت رو دوست داره. ما کی باشیم که محدود کنیم راه بازگشت کسی رو؟ من تمام قد پشت رفقای پشت رؤیایی میستم، هر جوری شده میستم، چون میدونم که اگر در مسیر درس سرخورده بشن در زندگی چالش هایی براشون به وجود میاد که جز آه و افسوس کاری دیگه از دستمون بر نمیاد. من تمام قد پشت رفقای پشت رویایی میستم، همونطور که در همه سنوات گذشتم وایستادم. اما نقد جدی دارم و ازتون خواهش میکنم، صمیمانه ازتون خواهش میکنم که فضا رو برای موفقیت رفقای من محدود نکنید. خواهش میکنم ازتون. بسیار عالی. 1 دقیقه تایم تفکر بهتون میدم، ببینید تو کدوم گروه هستید، کدوم یکی از این گروه ها هستید، تا بعد بیام یک بار ریویو کنم و باکس اول کارگاه هم رو به پایان برسونم. 1 دقیقه زمان در اختیار شما. برمیگردیم، تثبیت میکنیم.
هزار مرتبه خدا رو شکر. برای بار آخر دوره می کنم تا به امید خدا بتونیم بهترین تصمیم رو با همدیگه داد. رفقای سال دوازدهمی و رفقای پشت رؤیایی که رفتن و برگشتن، صرفا به کنکور تیر ماه فکر کنم ولا غیر. بچه های پشت رؤیایی که امسال دومین کنکورشون هستش، رتبه زیر 3000 به کنکور دی و رتبه بالای 3000 به کنکور تیر ماه فکر کنم. بچه های پشت رؤیایی که چند ساله دارن به صورت مستمر کنکور میدن، بیش از یک سال، اگر جان در بدن ندارن که کنکور دی، ولی اگر اون جون رو دارن زیر 3000 برای کنکور دی، بالای 3000 برای کنکور تیر رو شرکت کنن. این میشه یک نتیجه گیری درست و یک تحلیل درست که به امید خدا بتونیم اتفاقهای خوب رو با همدیگه رقم بزنیم. اما یه سورپرایزی براتون دارم، چون میدونم که خیلیاتون الان در مسیر انتخاب باز هم ممکنه که مشکلی داشته باشید. در یک زمان محدود، این چیزی که دارم بهتون میگم از دقیقاً بعد از این کارگاه شروع میشه، به مدت در واقع یک چند روزی تا پایان مرداد ماه. پس این اتفاق به صورت موقت هست رفقای نازنینم. یک سامانه ای رو من درست کردم به نام سامانه دیاتیر. این سامانه اسمشو گذاشتم سامانه دیتا. سامانه دیتا منظورم چیه؟ خیلی اتفاق مثبتیه. سامانه دیتا یک سامانه پیامکی هستش در واتساپ، یک شماره ایه. شما به اون پیام میدید و وضعیتتون رو میگید. بر مبنای وضعیتتون من به هر کدومتون توصیه میکنم که کنکور دی رو شرکت کنید یا کنکور تیر رو شرکت کنید. سامانه دیتا یه جور در واقع ادای دین من به رفقای پشت رؤیایی هستش که بدونن کماکان در کنارشون هستم و در انتخاب اینکه کدوم کنکور به دردشون میخوره تنهاشون نمیذارم. این سامانه صرفاً در واتساپ پیام بدید و شرایطتون رو بگید. اگر ابهامی دارید که کدوم کنکور شرکت بکنید، اون وقت من بهتون توصیه میکنم که بسته به شرایط شما، دی میتونه به درد بخوره یا تیر میتونه براتون به درد بخوره. این شماره رو من میگم خدمتتون که چی هستش. 0902 827 3174. 0902 827 3174 صرفاً در واتساپ. سامانه دیتا که امیدوارم اطلاعاتی که در اختیارتون میذاره اطلاعاتی باشه که این ابهامتون رو از بین ببره. خیلی خوب، این پایانی بود بر باکس اول کارگاه امروز. امیدوارم که به دلتون نشسته باشه و امیدوارم که یک مبدعی بشه در تقویم زندگیتون و روز هجرت شما امروز باشه که بر مبنای اون بتونید ادامه راهتون رو تصمیم بگیرید که کدوم طریق بیشتر میتونه آینده شما رو درخشان تر بکنه.